اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. میخوایم یک تجزیه و تحلیل درباره جنگ روسیه و یوکرین کنم که پس پرده حقایق چی هسته؟ چرا روسیه برای یوکرین حمله کرد و چرا نیتو و یورپی ممالک رسمی طور پر د وارد از جنگ نشد و امریکا میتر نمادک؟ اصلا روسیه چی میخواه؟ شما حتما مختلف تجزیه ها را دیده و مختلف تحلیل ها را گوش کردین. اصل تحلیل همیه که روس امنیت چی در خطر بود و ای از طرف نیتو بسیار درو پیش قدمی مکد، مختلف ممالک را درو من یورپی ممالک شامل مکد و زبادونار در نیتو شامل مکد و امی که در نیتو شامل شد از بعد باز تمام ممالک نیتو اینها متحد مشه، تعهد منن بکده دیگه که اگر بریز ناگو حمله شد در مختلف کرایسیس ها، سیاسی کرایسیس دیگه اینها کده دیگه خو سات میده و ملک را کاونتر منه و ملک را از بین مبره. خب اینا از چیکار کردن؟ آهسته آهسته بازمو تکنولوژی اصلا تکنولوژی خورا و میزایل های خود مختلف ممالک ها نصب کردن و از نزدیک شدن به روس که یوکرین رم گپشی چلیده رایی بود که ایم در نیتو باید شامل شونه و از بعد باز روس احساس کرد که دیگه ای بریز ما قابل قبول نیه. لیکن یک مسئله است که چرا نیتو ای کار رمونه درو؟ چرا درو میخواه روس را مطلب محدود مونه، لیمیت مونه در ملک شی؟ اینها تمام از من پس پوشی یک ایدئولوژی است. همون نظام سرمایه‌داری، نظام کپیتالیسم، اینها پس پوشی که مو افرادها هسته، ای صدر وزیر خارجه، ای پرزیدنت های از اینها هم کچپوتلی است. پس پشت از اینها مافیا هستند که مطابق ایدئولوژی نظام کپیتالیسم و نظام سرمایه‌داری اینها میخواه که در دنیا حکمرانی زنا باشه و در دنیا اینها 99% پیسه را اینها در جیب کنه و 1% پیسه در دنیا چرخیش کده بوره که اون مثل وال استریت مو یک دفعه ویدیوم جور کده در خدمت شما عزیزان. اصل مسئله مو نظام سرمایه‌داری است که اینها مو منافع شخصی خو نیاز داره. حال شما باز تو که نمی نظام سرمایه‌داری پس پوشی ایره یک امپیز نه یا یک پارلمان چی بود، گیمینین چی بود، او بسیار خوب تقریر کرد. من گوش کردم درباره امزی یوکرین جنگ شی اینترویو وقتی که میگرفت فاکس نیوز بود داخل اینترویو میگرفت از گیرشی که خب چرا امریکا نتونست حمله روس را روک کنه برای یوکرین؟ او گفت بسیار ایزی بود برای امریکا و برای یورپی ممالک ای حمله روک کنه و ای جنگ را اصلا روک کنه، لیکن امریکا نکرده که کار را. امریکا دو هدف که است دنبال داشت، پس پوشی مافیایی که است اونها دو هدف رو تارگت دنبال کردن درباره از جنگ استفاده بھرپور کردن. یکی که در شدت انداز شما دیدین که سانکشن اینا زدن، اکونومیک سانکشن زدن برای روس و روسیه، چقدر مشکلات ایجاد کرد از لحاظ اقتصادی و معیشتی و روسیه را خانه‌اش خراب کرد از لحاظ که دیگه بسیار سالها شاید بلگه که روسیه بال شونه درباره امزو پای خو ساده شونه. البته بازم خب پوتین پیشنگویا را که استکاده بود و ای تمام متوجه بود امنیت چه در خطر بود و حمله کرد. اولین تارگت همیه که امریکا از این جنگ میخواست که روس را خودشم دایرکت نمایه درو ایرا اقتصادی پابندی ها بزنه و فلج کنه اقتصاد روس را. دویم خودی جوی بایدن و غیره یا وزیر خارجه شی یا خودی کتپوتلی حکومت امریکا اینا پس پوشی مافیا هسته، سرمایه‌دارها هسته که اونها اسلحه هایشی کمپانی های اسلحه داره اونها. خب وقتی که امریکا درو اسلحه یوکرین درو میده کمک مونه بیلیون دلار درو کمک مونه، خب این اسلحه مورد دیگه درباره یوکرین از اونجا ختم میشه یا یوز میشه، بس بعضی کمپانی‌ها باید نو جور کنه. این کمپانی‌ها چیکار کمپانی‌ها که است اصلی خود دوباره د گورنمنت امریکا سودا نه گورنمنت نیتو و یورپی مالی د گورنمنت هایش سودا نه کمپانی‌ها همین سرمایه‌دارا که از این طریق سرمایه از بسیار که است چند گونه 5 گونه 6 گونه بال موره دیگه. اینها نمیخواه که جنگ روک شونه، اینها نمیخواه که این جنگ د آسانی ختم شنه تا اینکه نادم زو اهداف مشهوم غیر انسانی خو اینا بیرسه و میلیاردها اینا دلار از این طریقه کمایی کنه. در حالی که گفتم این امریکا بسیار در ایزی میتونست خالی روس را گارانتی میداد که چی که دیگه میزایل خود اطراف باردر است دیگه نصب نمون. نیتو میتر گفت، یورپی مالی میتر گفت مسئله حل میشد، لیکن ایزولا با
مردم گورنمنت یوکرین و صدرش که یک مسخره و یک جوکر بوده، علی ور بازی داده و او از دروغ قهرمان و هیرو که میدیم گیر از اینا است دیگه. او علی درو مگه مقاومت منی مدرو شکست میدی روس را، خانه یوکرین خراب کرد دیگه، زیر ساخته هایش از بین رفته، بیلدینگ ها از بین رفته دیگه. اینا میتونست که جنگ را بسیار ایزی ختم کنه، لیکن نکردن. یعنی دو هدف اینا دنبال داشتن، یک روس را معیشت خراب کنه و یکی که پس پشت مافیا اونها اسلحه های خورده گورنمنت ها سودا کنن و فایده های میلیاردی که است میلیاردها فایده اونها کنن و متاسفانه در وسط کی قربانی میشه؟ مردم یوکرین قربانی شده، مردم روس که است قربانی شد و امو سرمایه‌داران نظام امو اصلیت خود نشون میده درو، به شرطی که چشم بینا میخواد دیسی سکولار افراد اونها را ما برش میگم که اونها چیم قرباس کنن، توخ کنن، اونایی که منصف است از خود سکولار ممالک اونها را تزیهایش گوش کنن، اینتریوایز نر گوش کنن تا میگن که اینا چقدر منافقت، اینا چقدر منافق هستن، اینا چقدر که دنیا اینا درو دورویه که است پیش مورن مسئله یمن را اینا که جنگ در انداختن اونجا می مسئله اسلحه بوده که سعودی روایت اسلحه سودا کنه، مسئله سوریه بوده، مسئله لبنان است، عراق بوده. هر وقتی که امریکا در یک کرایسیس اقتصادی مبتلا میشه اینها نیاز به یک جنگ داره، نیاز به یک وار داره که اونجا جنگ شروع شده دنیا اینها دوباره مو اقتصاد خو بتونه مینتین کنه دیگه. این یک ریزه تحلیل از بنده حقیر بود، ما دنبال منم تحلیل ها را مو باید آگاه باشی، جوان ها باید آگاه باشه و تا اینها مو وقتی که مو میتونیم سکولار افراد ضربه بزنی اینها از مو میتونیم استفاده کنی از واقعیات و از جنگ ها. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.